آقای فوت بروجردی وقتی که امام قیام کرد، مگه آیت الله شریعت مداری، آیت الله مرعشی، بعد آیت الله خود حضرت امام و یک نفر دیگه 4 نفر مجتهد خودشون در رأس انقلاب نبودن؟ مگه اینها فقیه مجتهد؟ از عمل علما حجیت ندارد. آقای مرعشی نجفی، گلپایگانی، اینها معصوم نبودند که عمل اینها برای ما حجیت داشته باشد و حجت شرعی باشد. اولا در این که اینها همراه انقلاب بودند یا آقای خویی هم فکر آقای خمینی بوده و قائل به انقلاب بوده، این خودش دلالت بر جهالت حضرت عالی که و شما به دروغ ادعا میکنید که از روحانیون هستید میکند. اولا خود این حرف شما تازه یک دروغ است. ثانیا سلمنا، راستم باشد نه عمل آقای خویی حجیت دارد، نه عمل آقای گلپایگانی حجیت دارد، نه عمل آقای شریعت مداری. دلیل شرعی قرآن هست و کلام و سنت اهل بیت علیهم السلام.